مگه شده حتی یه روز من حال تو غافل شم؟ حالا چرا رو بروی میخوای منو ببینی خاکستر؟ درد سر اونقدر دارم که وقت ندارم عاشق شم. هرچی سخت داشت داد به من و همه لحظه ها رو یادش رفت. دست ما رو تاول کرد، نقشه هاشو کامل کرد، برزد و نقطه شد تو عمق آسمون. هرچی بین ما بودش تو دو سه نام سود. دیگه فکر نکنم اصلا این قبر مرده باشه توش. اون زندگیم و گاهی یه نسخه داد بمون. گفت کسته خارتون، کسته خارتون. آخرین قرارمون زیر پل نشستی تو ماشین زدی زیرشو. گرفته بودی تصمیم تو بهم گفتی اون مادر جنده رو زیرش کن. بهت گفتم حتی نزنیم تصویرشو. برام تعریف کردی گذشته چی به تو پخش کردی همه جا فیلمشو. گفتی نمیشناسی قلب تاریکشو. برگشو بکنیم صحنه سازی چطور. گفتم نمیره این بچه بازی جلو کارمای خودت. هر سکانسی شد و زدش بیرون. گفتم هر چه خواهی بکنش که شاری شد و سری قاطی کرد. باز گوشی رفت بالا باز همه پابلیک کن پیش شد. اونا بهت میگنم دردت ما این واسه دیده شدن تجربه داری. نمیدونم تو کست یه تله کاشتی برا همه باز میکنی در زامبی رو. ما هر گویی خوردیم و خدا دید و هر کی هم گوه ما رو خورد خداگیر. حریمم همیشه بخاری بود ولی همه میرفتن از سونا بیرون. واسه همین دست و دستم جدا میمون. واسه همین رابطمون سونامی بود. ما روانی بودیم نیست سوالی توش و رابطمون دو خط موازی بود. تازه فهمیدم روزایی که پیشم نبود جنده خانوم کجا میمون. مگه شده حتی یه روز من حال تو غافل شم؟ حالا چرا رو بروی میخوای منو ببینی خاکستر؟ گفتم درد سر اونقدر دارم که وقت ندارم عاشق شم. هرچی سخت داشت داد به من و همه لحظه ها رو یادش رفت. دست ما رو تاول کرد، نقشه هاشو کامل کرد، برزد و یه نقطه شد تو عمق آسمون. هرچی بین ما بودش تو دو سه نام سود. دیگه فکر نکنم اصلا این قبر مرده باشه توش. اون زندگیم و گاهید و یه نسخه داد بمون. گفت کسته خارتون، کسته خارتون. من از تو انتظار نداشتم اصلا. روزی بیفتی روش تو مثل